هر بی وطن به یاد وطن گریه می کند. هر بی وطن به یاد وطن گریه می کند. مرغ اسیر پشت چمن گریه می مسافری مسافری دلگیر است دلگیر است مسافری دلگیر است. به مثل یک شام سیاه تاریک است تاریک است مسافری دلگیر است. به مثل شام سیاه تاریک است تاریک است مسافری دلگیر است. سلام دوستای عزیز، سارا هستم و بسیار خوشحال هستم که با یک ویدیوی جدید دوباره در خدمت شما عزیزان هستم. خدا کنه که همیتون جور و صحت سلامت باشین. سال نو به هر کدام شما بسیار زیاد تبریک میگم. امیدوار هستم که سال یک سال باشه که به خیر خوبی مردم افغانستان باشه که در تمام نقاط از دنیا زندگی میکنن، مخصوصا کسایی که در داخل افغانستان است. موضوع ویدیوی امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا است از خالد جان خلوت که به فرمایش عضو ممبرشپ جدید ما به نام بنیامین جان بیانی تهیه میشه. دوستان عزیز، گرچه که ما مصروف تات کماج هستیم و مصروف راگ کماج بودیم، ولی اعضای ممبرشپ ما امی چانس دارن که ما هر وقتی که انتخاب یک آهنگ می داشته باشن ما او را یعنی ویدیو برش تهیه میکنیم اگر که داخل موضوع درسی ما حتی نباشه، که امی آهنگام مربوط موضوع درسی ما نیست، یعنی مربوط تات کماج و یا راگ کماج نمی باشه. این مربوط تات بهرو می باشه دوستای عزیز،
که ما اول بسیار زیاد تشکری میکنم از بنیامین جان عزیز که عضو ممبرشپ ما شدن و سطح 3 اینا خریدن و در هفته گذشته روز اول درس آنلاین ما بود که یک تجربه بسیار خوب بود و مثلا تشکری میکنم و میریم و شروع میکنیم به آموزش امی آهنگ زیبا که شاید بسیار از دوستای ما ایره بخواین که یاد بگیرن. ما اول تا تبل اول نشان میتم نوتایشه سری گما پدنی سا. شما دیدین که در تمام نوت‌های اینجا نوت‌های طبیعی بودن، نوت‌های شد بودن، هیچ کومل وجود نداشت. در این آهنگ 2 نوت ما کومل شده، یعنی در تات بلاول ری اینجا بود، آلی اینجا شده. کومل نوت فلت ما را استفاده میکنیم و همچنان سری گما پا دا اینی دا بود، آلی در ای دا دیگه نیست، اینی دسته، یعنی داوم کومل شده، ای 2 تا کومل شده و نی ما اردونی استفاده شده در ای آهنگ، ام شد و ام کومل. از اینمی سی میجر کورد آهنگ شروع میشه و آهنگ از خود یک شافرد داره. شافردش از گه شروع میشه. حربی وطن به یاد وطن گریه میکند، حربی وطن به یاد وطن گریه میکند، مرغ اسیر پشت چمن گریه میکند. آهنگ دوباره زمین سر سی میجر کورد ستارت میشه. همراه یک انگشت می نوازیم. حربی وطن به یاد وطن گریه میکند. قسمت دفعه دوم که باز میگه از ما شروع میشه. دفعه اول از گه شروع میکنه و دفعه دوم از ما. حربی وطن به یاد وطن گریه میکند، مرغ اسیر پشت چمن گریه میکند. آهنگ دوباره در سی میجر کورد ستارت شد. باز میلودیش باز از اینجا آهنگ شروع میشه. مسافری از سه شروع میشه آهنگ. سر من مسافری مسافری دلگیر است دلگیر است مسافری دلگیر است. و مثل یک شب سیاه تاریک است تاریک است مسافری دلگیر است. مسافری مسافری دلگیر است دلگیر است مسافری دلگیر است. یه آستایش بود. بعد از آستایی میلودی که کار میشه.
آهنگ باز میاد سر اف، ما این رکورد استارت میشه اینطور، برزی که انتر از اینجا با شروع میشه. من میلودی یک بارم یک انگشت می نوازم. آهنگ اینجا که وقتی که استارت شد انتره شروع میشه. انتره از ده کومل شروع میشه. ما بلبلان دور از چمن فتاده ایم، دور از چمن دور از وطن بمانده ایم، با مثل گلی که رنگ ندارد، مانندی ملکی که فرهنگ ندارد. خب من پس امرا یک انگشت شروع میکنم. ما بلبلان دور از چمن فتاده ایم، دور از چمن دور از وطن فتاده ایم، با مثل گلی که رنگ ندارد، مانندی ملکی که فرهنگ ندارد. که باز امو مسافری پس دوباره تکرار میشه دوستای عزیز. همین تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ناگفتن همونه که کمپوزیتور از این آهنگ زیبا استاد ظاهر باختری می باشه و خالد جان خلوت هم بسیار زیبایی را خواندن. خدا کنه که من آهنگ خراب نکرده باشم. من کوشش خدا کردم دوستای عزیز. اگر شما کاستی میبینین لطفاً با بزرگواری خودتان مرا ببخشین. ریتمی که در این آهنگ استفاده شده 4/4 تایم سیگنیچر است، یعنی که در هر بار ریتم 4 تا نوت 1/4 وجود داره دوستای عزیز. ما میریم در گده میدیوم تمرین میکنیم با تمپوی 25. هر بی وطن به یاد وطن گریه میکنه، هر بی وطن به یاد وطن گریه میکنه، مرغ اسیر پشت چمن گریه میکنه. مسافری مسافری دلگیر است، دلگیر است، مسافری دلگیر است، و مثل شام سیاه تاریک است، تاریک است، مسافری دلگیر است.
با بلبلان دور از چمن فتاده، دور از چمن دور از وطن فتاده. با مثل یک گلی که رنگ ندارد، مانند یک ملکی که فرهنگ ندارد. با مثل یک گلی که رنگ ندارد، مانند یک ملکی که فرهنگ ندارد. مسافری مسافری دلگیر است، دلگیر است. مسافری دلگیر است. و مثل یک شام سیاه تاریک است، تاریک است. مسافری دلگیر است. مسافری دلگیر است. مسافری